پهلوانای ایران و ازبکستان اینجا حضور دارن. من خواهش میکنم منطقه با منطقه کشتی نگیرید. از رشت باید مرکز بشه. تشکر. امیر جان اگر یکان کس باشد 4 غلبه دارد اون رؤوف هم. امیر جان و رؤوف و یک کسی دیگر بود نورسو. برای همون ولسیپد این دو چرخه را مکافات گفتن چند 3 کسی که هستن. علی دو همین بچه رو باید جلو کرد دیگه شون کسی که با همین رو گیرن یک تو طرفشین ها علی دو یک کسی باید رو بیار یک کسی باید رو بیار پهلوانان ها و پهلوانان رو رشت کشتی گیرن خوابان بست اونجا رو نمانی آقای آزادی در کلاس اینجا و پهلوانان رشت اما اینها